چنگ با چغانه کلین آوردم خانه به خویش و ده و دوستان بدادم من آش و نان دادم قلینگی حلال کلین شود خدمتگار از خواب خسته هر سحر برو بدحولی و در تریزده ها کند پاک از چنگ و از گرد و خاک روی میز کشاید خان خوردنی آرد در آن خانگی ها سیر شوند رحمت بگویند با آن پیشی هم خرد و کلان بخیزد و هر زمان بخیزد پیش شهور هم به شام و هم سحر وقت خواب شود هر شب خیرم گوید با ادب پای افزار را پشتی در راست ماند و بر ببر با عملهای نکو می شود باز هم دوسرو نداند می دهم یاد هیچ کس همه کار نزاد بگذرد یک دو سال بهایش دهم حلال از بین گذشت یک سال خویشا دهندم سوال کلین نو در چه حال چگونه است کار و بار شکر گویم یزدان را پادشاه پادشاهان را قد بلند است و خوشرو خوبترین در خلق و خوب اگر همین خیل رود بهترین کلین شود از خواب خسته چند سحر خودم رفتم حولی در سرم را نموده خم آهسته ماندم قدم تا نکنم خللدار کلین نشود بیدار به حضور می کند خواب خیزد همراه آفتاب دسترخوان می کشاید خوردنی می کشاند گاهی آن را غون دارد گاهی بر من گذارد با یخزال پیش پیشی پا به بالاشان رود راه خاشاک پر در ستیل بردن برایش مشکل در لب آب نشسته دیگ و طبق را شسته چاینک ها زنگار بسته لبی کاسه شکسته کارهای خوبش بسیار کم بودیش کم شمار هرگاه خوراک میپزد خوراکهایش با مزه پزد اگرای و منتو حیران مانیم من و تو سمبوسهش اویغوری تا بس گفتن میخوری هر وقت سرم شویم شکر پشت و پهلویم لباسم را میشوید پرسیده خاله گوید جوان هست و فهمش کم بی‌پروا هست و بیغم بگذرد یک دو سال یاد گیرد روی شکار نزدم گذرد هر بار رحمت گویم دختر دار از بین گذشت 3 سال احوالم گشت از محال کلین شدت کودک دار ناز و ادایش بسیار هرگاه از خواب میخیزه با قهر و با ستیزه قاشا بالا و پایان هر دو دستش در میان در آواز جانم بنفشه خاشا بالای پایان هر دو دستش در میان گوید که کودک دارم شب تا سحر بیدارم گهواره می جنبانم کودک را می خوابانم گوید خاله خوشرو کارها نوبتی تو بچم کلانک شود کوچه دوانک شود می کنم من بد خدمت شما می کنید راحت بهر خاطری پسر گپ و کلاچه محل هر چی که دهد فرمان خوب میگویم کلین جون همه رو داد از سر منوما حیات گرفتم گفتم تو گرفتم همه که باید همه خیلی من نمیستم میدون مشکل